مادران مهربان، خانمان، خواهران عزیز، خواهران ارجمند، بانوان، من از همین فرصت استفاده برده همه که شمایان را با سرشوی اولی بهار از صمیم قلب خودم از نام جمعی که صنعتکاران تبریک و تهنیت ها میگویم. چه خیلی بهار فصلی، این یک فصلی یک عجایب فصل می باشد که این یک عروسی فصل میگن. همه شمایان را البته کیفیت های بهاری لبخنده باشه تا میگیم، چهره خنده باشه تا میگیم، همیشه خوشروی و زیبا همچون بهار شکوفا باشه تا میگم. چیزی که نیت های نقص داشته باشد جامعه عمل پوشد میگیم. همیشه شما مادران مهربان، خواهران عزیز و خانمان بگذار همیشه سرفراز باشتان، سربلند باشتان. بگذار در تمام دنیا همین زنهایی که باشن، مادرانی که باشن زنده باشتان الهی. همیشه لبخندان باشتان، همیشه خوش خرسند باشتان الهی. رزقوی نیکی شما هم به همین خداوند لایق بیند و رفته یانتان به ایستاده رزقوی نیکتان به الهی خدمت باشیم. بیجیز نمیگن که زیر پای مادران جنت. البته شما جنتی انسان هستان. ما شما را کفتمو با برداشته چقدر که حج برده بیاریم این کم است. بگذار مملکت ما تنج و صلح و امانی باشد. همیشه در سرک فرزندا الهی مکک ساق و سلامت گردتان. چیزی نیت های نیکی داشته باشتان جامعه عمل پوشد. با ایدی بهار و گل و سه‌برگه از صمیم قلبمان شمایان را تبریک و تهنیت ها میگویم.